سلام به شما شنوندگان عزیز و همراهان همیشگی برنامه نگرش نو، کاری از رادیو اینترنتی کانون دفاع از حقوق بشر در ایران. من زهره حقبالی هستم و گفتگو میکنم با سرکار خانم دکتر میترا بابک، متخصص روانکاوی و پژوهشگر و کارشناس خوب برنامه. سلام به شما خانم دکتر بابک عزیز، وقتتون بخیر. به برنامه نگرش نو خیلی خوش آمدید. خیلی درود و سلام و وقت شما بخیر عزیزم. ممنون. خانم دکتر بابک عزیز، ما در جلسه گذشته در مورد خیانت صحبت کردیم و در مورد بخشش در خیانت و شرایط اون صحبت کردیم و قرار شد که در این جلسه صحبت کنیم در مورد داشتن یک یار و معشوقه و رفیق خوب به عنوان یک همسر در کنار خودمون و اینکه چطور میتونیم زندگی رو شیرین تر بکنیم با داشتن چنین یار و رفیق و همراهی. خوشحال میشیم که در این مورد برای ما و شنوندگان صحبت کنیم. حتما عزیزم، مسئله خیلی خیلی مهم، یعنی استپ اول، پله اول اینه که ما ضعفای خودمون رو بشناسیم. ببینید، ما از خانواده هایی میاییم، از فرهنگی میاییم، از عقیدهی میاییم که همه چی تحمیل شده است به ما و از پدر مادرهای قربانی که قربانی ما رو تحویل دادن، یعنی اکثرا، حالا اگر بخوایم تخفیف بدیم. چون به نظر من همه انسان های این کره زمین به نحوی آسیب خوردن، پس یک انسان بالغ وقتی وارد رابطه میشه باید سعی بکنه که از همون زمان تینیجری یا نوجوانی که عاشق میشه و فارغ میشه، اینا مرحله رشدشه که یاد بگیره تفاوتها رو بشناسه، حساسیتها رو پیدا بکنه توی خودش و توی رابطه و پوست روانی خودش در برابر دیگران، در برابر از دیگران به خودش ضخیم تر بشه. و مهم اینه که بتونه تو وقتی بالغ میشه بتونه ضعفای خودش رو تشخیص بده و نه پنهانش کنه. ما از فرهنگی میایم که زنش میدیم که ایشالله خوب بشه، شوهرش میدیم که ایشالله خوب بشه، یعنی ما از این فرهنگ دروغ میایم، دروغ مصلحتی هم که تحمیلمون کردن. پس در درجه اول اگر میخوام خوشبخت بشم و خوشبخت بکنم و فرزند یا فرزندان آینده سالم تحویل بدم و از پدری و مادریم لذت ببرم، در درجه اول باید ضعفای خودم رو دریابم، یعنی هر جایی که اتفاقی برام میفته توی رابطه بدونم که مشکلی هست برای خودم، نه اینکه انگشت تقصیر به طرف دیگری. بعد به نظر من اگر که امکانش هست که این امکان رو باید بدن، یا با تحقیقات خودشون یا با تلاش خودشون، ریسرچ و پژوهش خودشون برای خودسازی خودشون و درست کردن رابطه، یا کمک حرفه‌ای بگیرن قبل از اینی که ازدواج کنن، که اگر نه حتما یه 7-8 ماهی حداقل یه نزدیک یک سال باید از یک رابطه بگذره و بعد سر سفره عقد نشست، چون هورمونا و کمیکال مغز و آدم کور و کر میشه. همه چیه تو رو دوست دارم، همه چیه تو خوبه، پس این مرحله رو باید بگذرم. دوم، از همه مهمتر، تمنای من از همه خانواده ها اینه که اگر احیانا مخالفین با داماد آیندتون یا عروس آیندتون، شر به پا نکنید، اجازه بدید که اینا با هم رفت و آمد خودشون رو داشته باشن، چون اگر که تمرکزشون از خودشون خارج بشه و بیاد روی اختلافاتی که شما درست کردین و بدگویی‌هایی که شما دارین میکنین، برای همدیگه عزیزتر میشن و این باعث میشه که ضعف‌های خودشون رو بین خودشون نبینن و فردا به جدایی میکشه. بعد توی مادر نادون یا پدر نادون میگی دیدی گفتم، گوش نکردی دیگه، حقت. این اجازه بدیم خودشون رو دریابن، بهشون نگیم عجله کنین تا کی میخوای به چرخه، آخرم نگیرتت، مخصوصا برای دخترمون. اجازه بدیم ببینیم به کجا رابطه‌شون کشیده میشه.
بعد حالا رفتن کمک حرفه‌ای گرفتن، متوجه شدن با عقل و دانششون خانواده اینا همه خیالی شده، امیدوارم خیالی نشه واقعی بشه. پدر مادر عاقل برخورد اصولی کردن و حالا لی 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 ازدواجم کردن با هم. مسئله اینجا خیلی مهمه، حرمت به نفس و حرمت به دیگری، احترام به نفس، احترام به دیگری در همون تو رابطه ای که ما هستیم با هم دیگه، تو همون دوره دوست دختر پسری نامزد بازی، اونجا خیلی مسائل خودشون نشون میده اگر 7-8 ماه هم بگذره. حرمت ها اونجا نباید شکسته بشه، اونجا اگر حرمت و احترام به همدیگه شکسته بشه و یا کنترل گرایی باشه، اینجا زنگ خطره، زنگای خطر بسیار جدی. اما چون بحثمون رو خواهیم بریم سراغ یه رابطه، حالا بگیم پارتنر دیگه، حالا ازدواج سفید هم تو ایران هست دیگه، بگیم پارتنر یا بگیم که زن و شوهر، حالا هر چیزی که میخوایم اسمش رو بذاریم، ما چطور بتونیم اون حس خوب رو و عشق رو برای همدیگه نگه داریم؟ پس خیلی مهمه که من احترام بذارم به خودم و احترام به دیگری بذارم. احترام کلیده، واقعا کلید همه رابطه های خوبه که این حرمت شکسته نشه. مسئله اینجا اینه که بعضی ها خیلی ها میگن از خودگذشتگی باید داشته باشیم. از خودگذشتگی حد و حدود داره که بحث خیلی مفصلی هست. تو یک رابطه ای که من و تو عاشق هم دیگه هستیم و من و تو عاقل و بالغیم و معنای عشق خیالی و افسانه ای رو هم اونجوری نرفتیم، مثلا کوه و وسط میارم، ماه و برات میارم، نه، واقع بینانه ما هم دیگه رو دوست میداریم و خیلی تیکای اخلاقی، رفتاری، فکری ما به هم دیگه نزدیکه، حال اینجا دیگه بعد یادمون باشه که ما کنترل نمی کنیم، ما قفس درست نمی کنیم، قفس در قفس درست نمی کنیم. طرف مقابل باید خیالش راحت باشه از من، اعتماد، سلب اعتماد نباید بشه. در حرفات های گذشته ما از خیانت صحبت کردیم و سلب اعتماد، در صورتی که توی یک رابطه سالم هرگز اعتماد نباید سلب بشه از هم دیگه. باید اعتماد رو همیشه روش کار کرد و تغذیهش کرد به نظر من، چون کوچکترین سلب اعتمادی، کوچکترین سلب اعتمادی موجب علف هر سو زندگی ما میشه و اگر کاری براش نکنیم متاسفانه ریشه دار میشه. باید بپذیریم فردا نگی چرا کچلی، چرا شکمت گنده است، یا چرا سینه‌هات کوچیکه. پذیرفتن همدیگه خیلی مهمه. ببینید، معشوق بودن یکی از اساس یک رابطه سالمه. چرا؟ به خاطر اینکه 80-85% یک رابطه به رابطه جنسیشون مربوطه و معشوق خوب بودن اصلا ربط نداره به هیکل، به قد و قواره، به زیبایی، به چاقی، به لاغری. اون یک هنره که آموختنی هم هست و هرگز هم هیچ کس نمیتونه و نباید بگه به ما که یاد ندادم، بلد نبودیم، بلد نیستم. به قول انگلیسی ها راکت ساینس که نیست، یعنی سفینه که نمیخوای هوا کنی. یه رفتار، یک اسکیل و یک مهارت توی رخت خواب و بیرون از رخت خواب که باید اینو بریم یاد بگیریم. بلد نیستیم، میریم یاد میگیریم یا از همدیگه میآموزیم. این مسئله مهمه که پذیرش همدیگه مهمه، یعنی من دیگه فردا تو ذوقم نخوره شکل و ظاهر تو. شکل و ظاهر مهمه، ابتدای قضیه اون کمیکال و کمیستریه. من 11 پوینت درست کردم که اولیش گوشتم کمیستری، اون کشش جنسی. کشش جنسی خیلی مهمه توی رابطه و این کشش جنسی رو باید قبل از ازدواج دو نفر داشته باشن. این حرف مفتی که بعدن عاشق میشین حقیقت نداره، اکثراً 99% حقیقت نداشته. کشش جنسی عشق رو بهتر میکنه، معشوق بودن رو خیلی بیشتر و بهتر میکنه. پس حواسمون باشه به اینکه پذیرش همدیگه چقدر مهمه. مسئله دیگه که خیلی خیلی مهمه، گفتم اعتماد واقعا بیداد میکنه این وسط. این داشتن اعتماد و پذیرش همدیگه و احترام به همدیگه یک حس
یعنی معجزه کمبود استرس میکنه. یعنی واقعا من وقتی که یاری داشته باشم که بهش اعتماد دارم، احترام بهش میذارم و احترام میذاره و خیالم ازش راحته، جلوگیری به نظر من جلوگیری از بسیاری از بیماری های روانتنی و بیماری های جسمی میکنه. واقعا حالا من که به معجزه اعتقاد ندارم، ولی از نظر علمی دارم میگم که چقدر این مسئله حساس و مهمه که ما در کنار هم میخواییم رشد کنیم، میخواییم بزرگ بشیم با همدیگه، میخواییم همدیگه رو، یعنی نیمه خالی همدیگه رو ما میخواییم پر کنیم. این خیلی خیلی مهمه. ما همدل و همراه هم هستیم. در انگلیسی وقتی میخوان ازدواج کنن میگه در خوبی و بدی، در بدبختی و خوشبختی، نمیدونم هزار تا حرف میزنن که باید اون بگه بله منم همینطورم، ولی به معنای واقعی باید در کنار هم و همراه هم باشیم. و بعد یادمون باشه که ما از دو خانواده متفاوت بزرگ شدیم، طبیعتا خیلی روش تربیتی ما با هم دیگه فرق میکرده که این خیلی خیلی نرماله. باید اینو ما بپذیریم که ما با هم متفاوتیم. مسئله اینجا اینه که خیلی وقتا طرف میگه که درستش میکنم، اونجوری که خودم بخوام تربیتش میکنم. خیلی خطرناکه، برای اینکه فقط دارم گول میخورم و گول میزنم، فریب میخورم فریب میزنم. 6 سال و 7 سال اول سناریوی زندگی ما نوشته شده است، بعدا با عقلمون بخوایم تغییرش میدیم. کسی نمیتونه کسی رو تغییر بده. پس پذیرفتن هم دیگه که ما با هم یک تفاوتهایی داریم خیلی خیلی مهمه. بعد این الان دیگه قرن 21مه، زن فقط باید تو خونه باشه، ظرفشویی کنه، رخشویی کنه، نه. کار تیمی خیلی، تعاون خیلی مهمه. این تعاون به زن یه احساس خیلی خوب میده. آقا میاد میگه تو ظرفا رو ول کن، من میشورم، یا امروز من جارو میکنم، یا تقسیم بندی میکنه، یا سر بچه تقسیم بندی میکنه مسئولیت ها رو، یا از سر کار وقتی میاد میگم خسته نباشی عزیزم. این کلمات معجزه میکنه واقعا تو احساس دو طرف، که چقدر به همدیگه فکر میکنن، چقدر همدیگه رو دوست دارن، چقدر برای همدیگه احترام قائلن و برای خستگی همدیگه کر میکنن، ارزش قائلن، حسش میکنن. اگر احیانا اشتباهی شد این وسط، یه وقتی مثلا یه کسی برای من تکسی یا کادویی برای من خرید، یا یه دفعه دست گل واسه من آورد تو محیط کارم، نگاه کردم دیدم اصلا نمیدونم کیه، هیچ اسمی هم ننوشته، یا نه اسمم نوشته، یا اینکه دوست دختر قبلیمه، دوست پسر قبلیمه، بالاخره پسر عمومه که دوستش داشتم، بالاخره یه چیزی هست، با شجاعت تمام باید بیام سریع بگم که یه همچین اتفاقی افتاد، این گل من نمیدونم مال کیه، فقط آوردمش که بهت بگم. یا دختر عموی من که همونطور که تو میدونی قبلا ما همدیگر رو دوست داشتیم، بعد اون رفت جوهر کرد و همه چی تموم شد برای ما و برای من، و حالا برای من تکس فرستاده که حالت چطوره و من جوابش رو ندادم. اومدم که با همدیگه بشینیم فکر کنیم و جوابش رو بدیم، چون اون ازدواج کرده و هیچ رابطه ما با هم نداشتیم. یه دفعه این برای به فرض برای من تکس فرستاده، من نمیفهم معنیش چیه. به خاطر اومدم با هم حرف بزنیم، با مشورت همدیگه ببینیم چی کار باید بکنیم. ببینید این کارا، این حرکت ها عشق رو متونی تر میکنه، رابطه رو مستحکم تر میکنه. چون من هیچی تو چندتم نیست دیگه، اما اگه چیزی تو چندتمه میشه بحث های هفته های قبلی مون. اما اگه چیزی تو چندتم نیست، من میخوام یک زندگی رو درستش بکنم، نباید خرابش بکنم، باید بدونم که این لحظه به لحظه، ذره به ذره این بتونی که این درختی که کاشتیم رو باید با همدیگه پرورشش بدیم و تغذیهش کنیم، و نه که آب بهش ندیم و خشکش کنیم. یه سوال من دارم. خیلی از زوجا رو ما دیدیم که خب اول ازدواجشون کاملا عاشقانه، حالا اگر خیلی سعی کردن که با شناخت پیش برن، خب هم در واقع آگاهانه و عاشقانه جلو رفتن، خیلی خوشحال بودن، چندین سال اول زندگیشون هم خیلی با شوق و پر انرژی پیش رفتن، اما بعد به مرور این عشق کمرنگ میشه.
و اون یار معشوقی که همیشه تو ذهنشون بوده، پس ذهنشون داشتن و با اون ایده وارد زندگی شدن، دیگه نیستن برای هم دیگه. برای این جور زوجا چه توصیه‌ای دارین؟ به این زوجا همون زوجایی هستند که عاقلانه ازدواج نکردن، با همون کمیکال اولیه یا همون ترشحات مغزی اولیه ازدواج کردن، یا اینکه انقدر مخالفت کردن خانواده، اینا دو سه سال عاشق هم دیگه بودن، حالا پدر هم دیگه هم در آوردن، اما حالا که مادر قش کرد گفت نمیخوام و پدر قش کرد و مخالفت کردن و اینا عاشق هم دیگه بیشتر شدن، دلشون واسه هم دیگه سوخت. این ازدواج معمولا اون این ازدواج است که متاسفانه دیگه اون شور و هیجان رو نداره. ولی مهم اینه که این مراحل باید بگذره. من باید کالای ازدواج باشم. ما باید حالا در مورد کالای ازدواج هم صحبت بکنیم. من باید بدونم که کالای ازدواج هستم. من باید بدونم که حالا نه فقط ازدواج، من میگم حتی دختر پسرم هستی، تعهد خیلی اساس قضیه است. اعتماد، احترام، حرمت، تعهد. تعهد دارم من توی رابطه. من نمیتونم توی بایر با توی رابطه هستم به تو عشق ورزی میکنم، بعد یه پسر دیگه هم که بهم عشق ورزی میکنه کیف بکنم برای اونم یه چراغ سبزشون بدم، یا برعکس برای آقا. این تعهد هاست که باعث میشه که من یه دفعه فیلم یاد هندستون بکنه، جالب دیگه برام نیستی، دیگه اون حال و روز برام نداری. ببین یه چیزی که خیلی مهمه، در ابتدای آشنایی در ماشین رو باز میکنه، کادو میخری، نمیدونم از این بازی ها برای هم دیگه میکنن، و اون مرحله ازدواج و بعد ازدواج ما نمیتونیم اون توقع اولیه رو داشته باشیم که تو میخوام همونی که بودی باشی. این اشتباهه، این دقیقا یک نگاه غلطه. که جالب اینجا اینه که خیلی وقت خود طرف کاری نمیکنه، توقع از طرف مقابل داره. ما باید بدونیم که تو مراحل مختلف زندگیمون این بذری که برای هم کاشتیم، این درخت رو متفاوت داریم با هم دیگه همراهی میکنیم. انگشت تقصیر نباید باشه و بعد باید همراه باشیم با هم دیگه. این عشقا اونا عشقای واقعی نیست. ما داریم در مورد آبیاری عشق واقعی صحبت میکنیم. پس اونا یا به طلاق کشیده میشه، یا اگر به طلاق نمیخوان کشیده بشه یک شانس دوباره به خودشون بدن. کمک حرفه‌ای باید بگیرن که چرا تو ذوق طرف خورده، چی شده که تو قبلا انقدر دوستش داشتی، حالا چی کار باهات کرده، چه کمبودهایی گذاشته که تو احساس میکنی دیگه یار تو دوست نداری، که بریم برای من بهش میگم ازدواج مجدد سالم درون ازدواج و یا رابطه سالم درون رابطه، قبل از اینکه رابطه تمام بشه یا به طلاق کشیده بشه. در غیر این صورت تمام کار، زندگی تلخ میشه و تلختر و تلختر. طرف هم میگه من که کاری نکردم، مگه رفتم خیانت کردم، مگه رفتم خانم بازی کردم، مگه عرقخوری کردم، مگه چی کارت کردم، دارم زحمت میگشنم، یا یکی میگه شب و روز دارم میپرزم واسه تو. به هیچ جا نمیرسن. باید جدی بگیرن مسئله رو. ببخشید صحبتی داشتین بفرمایین تا من سوالم بپرسم. نه شما بگید. خانم دکتر، الان توی ایران شرایط جوری هست که مشکلات اقتصادی انقدر تنگنا برای مردم ایجاد کرده که تا اینجایی که من میدونم خیلی از زوجا هستن که به خاطر شغل و کار و معیشتشون از همدیگه دور زندگی میکنن، یا در شرکت های کار میکنن، پروژه هایی هست که مثلا آقا 30 روز باید کار کنه، 1 هفته بیاد خونه پیش همسرش و بچه هاش. اینجور افراد درسته که خب این من به نظرم اینجور زندگی نرمال نیست، اما اینجور افراد چطور میتونن واقعا رابطهشون رو حفظ کنن و صمیمیتشون رو، با اینکه در کنار هم نیستن و از هم دورن، 1 ماه همدیگر رو نمیبینن، شاید فقط از طریق واتساپ یا فضای مجازی. ببینید مسئله اینجا اینه که نیاز جنسیشون رو باید با خود ارضایی برطرف کنن، حق خیانت ندارن، این نیاز جنسی در درجه اول. بعدش هم باید درک بکنن شرایط سختیه، توقعشون رو باید بکنن صفر هر دو طرف از هم دیگه. ابراز محبت که خرج نداره، به جای اینکه هی قور بزنه خانم که دلم تنگ شد یا اینکه بچه ها اذیت کردن و نمیتونم، درک بکنه همسرش هم رو هوا که نرفته، اونجا مجبوره که رفته. یعنی درک کردن همدیگه همین جاست. یا آقا بفهمه که خانم تو شرایط سختی قرار گرفته، بچه ها اذیت میکنن، سخت زندگی، به سختی داره زندگی رو میچرخونه. همدیگه رو درک کنیم،
انگشت تقصیر رو به طرف همدیگه نبریم، عقده ها و خشمامون رو سر همدیگه خالی نکنیم، بلکه بفهمیم که توی شرایط سخت قرار گرفتیم و تلاش بکنیم برای همیاری و همدلی. خان دکتر، من یه سوال ازتون دارم و اون این که منظور شما از این که افراد همسران باید برای هم معشوق باشن در یک رابطه دقیقا چی است؟ چون ما میدونیم که بین حتی زن و شوهرها گفتن این کلمه معشوق انگار یه کار خیلی سنگین و شاق هست و انگار فرهنگ ما هنوز پذیرای این نیست. میشه در این مورد بیشتر برای ما شنوندگان توضیح بدین؟ حتما. ما متاسفانه تو فرهنگ ما، حتی تو فرهنگ های غربی هم دارن معشوقه دارن. معشوقه یعنی زنم نیست و یک معضل بسیار جدی تاریخی واقعا. در ساعتی که من توی زندگی زن و شوهر توی رابطه و بین دو پارتنر این کلمه رو بالای 20 سال کارم دائما تکرار میکنم که نورمالایزش بکنم که یک زن یک مرد احتیاج نداره که بره معشوقه بگیره، خود یارش، خود همسرش معشوق خودش میتونه باشه و معشوقه خودش میتونه باشه. و این هنر معشوقه بودن رو و ادامه بحثمون رو که بحث بسیار مهمی هست و نمیخوایم سطحی ازش بگذاریم، فکر کنم بهتره که بذاریم برای هفته آینده ادامه این بحث شیرینمون. خیلی خیلی ممنون از شما خانم دکتر عزیز. مطمئنم که شنوندگان مشتاق هستند که در این مورد بشنون و یاد بگیرن و ما حتما برنامه آینده رو به این موضوع اختصاص میدیم که همسران چطور میتونن معشوق و یار و رفیق همدیگه باشن و راه‌های بهتری رو برای شیرین کردن زندگی در پیش بگیرن. خیلی از شما ممنونم و اگر صحبتی ندارین با شما شنوندگان عزیز خداحافظی میکنم. خواهش میکنم. نه، خوشحالم که باهاتون کار میکنم و امیدوارم که روز به روز اوضاع احوال ایران و کل جهان آرامش پیس یا صلح بیشتری رو پیدا کنه. حتما، ما هم همین امید رو داریم و تا هفته آینده با شما شنوندگان عزیز خداحافظی میکنیم و براتون آرامش رو از خداوند منان خواست داریم. خدا نگهدار. برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال یوتیوب ما را سابسکرایب کنید، لایک و یا دیسلایک بفرمایید و نظرات سازنده خود را با ما به اشتراک بگذارید.